درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 407مین آپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. با مروری بر اخبار روزمره جمهوری اسلامی میشه نتیجه گرفت مسئولان برجسته نظام مقدس هیچ نقشی در اداره کشور ندارن. نیمی از اخبار کشور به سخنان و دیدارها و بازدیدهای همین مقامات تعلق داره. این سخنان تشکیل شده از کلیگویی، توجیه مشکلات و ناکارآمدی‌ها و بیان بدیهیات ابتدایی. در برنامه این هفته با نگاهی کلی به اخبار کشور در هفته‌های گذشته، تأثیر و نقش سخنان مسئولین و مقامات نظام اسلامی در امور اجرایی کشور اندازه‌گیری شده. هر هفته مسئولین برجسته نظام مقدس نشست‌ها و جلسات و تمایش‌ها و دیدارها و گردهمایی‌های مختلفی در مقابل دوربین‌های تلویزیونی برگزار می‌کنند. البته خبرنگاران یا بهتر بگم میرزا بنویس‌های پرشماری هم این دوربین‌های تلویزیونی رو همراهی می‌کنند. با توجه به نتیجه این دیدارها و نشست‌ها و همایش‌ها میشه گفت دلیل اصلی برگزاری این جلسات و دیدارها و نشست‌ها در یک کلمه خلاصه میشه: تظاهر. عقب ماندگی‌ها باید جبران بشه. این بخشی از صحبت‌های آقای رئیسی با استانداران سراسر کشور در جلسه مشترک با دولت است که نشان از عزم دولت 13 در حل عقب ماندگی‌های کشور دارد. عزم این دولت در جبران عقب ماندگی‌هایی که رئیس همین دولت و رفقاش، یا بهتر بگم مسئولین مادام العمر نظام اسلامی به وجود آوردن. این نظام اسلامی از ما پیشرفت کردیم و پیشرفت داشتیم رسید به تایید عقب ماندگی و حالا هم مثلا در صدد جبران عقب ماندگی بر اومدن. اصلا یعنی چی جبران عقب ماندگی؟ خب جبران کنین اگه راست میگین. چرا انقدر حرفشو میزنین قبل از عمل؟ این یعنی تظاهر. یعنی مردم شما باور کنید همین مسئولین فاسد میخوان شرایط شما رو عوض کنن. عقب ماندگی‌هایی که به هر دلیلی وجود داشته باید اینو سریع جبران کرد، رسون به اون موقعیتی که شایسته این کشوره. حقیقتاً شایسته این کشور نیست که چند تا آخوند بی سواد یا اصلا چند تا آخوند در رأس تصمیم گیری ها برای کل ملت باشن. همین تصمیم گیری ها دلیل اصلی این عقب ماندگی هاست که رئیس جمهور 3% میخواد از روش بپره. یعنی اگه واقعاً میخواستن عقب ماندگی جبران کنن، اتفاقا میرفتن سراغ دلیل عقب ماندگی به جای اینکه بگن به هر دلیلی به وجود اومده. و این یک کار جمعی است. هم خرد جمعی میخواد، فکر و اندیشه و اتاقهای اندیشه ورزی برای این کار، و هم عزم و اراده. یعنی این عقب ماندگی ها در اثر نبود خرد جمعی و عزم و اراده به وجود اومده. در نظام اسلامی یه نفر از بالا برای بقیه تصمیم میگیره. کی جرأت داره رو حرف ولایت فقیه حرفی بزنه یا تصمیماتش رو زیر سوال ببره؟ در یک نظام فکری مقدس مآب جایی برای خرد جمعی نمیمونه و به کار بردن این عبارت ها توسط یک آخوند بیشتر شبیه به جوک. رئیس جمهور مولدسازی دارایی‌های دولت در استان‌ها را به عنوان روشی برای درآمدزایی از طریق فروش اموال مازاد عنوان کرد. چه بکنیم این قانونی که سالهاست گذاشته میشه اجرایی بشود؟ توجه کردی؟ قانون میذارن ولی اجرا نمیشه. خیلی شیک و مجلسی هم اعلام میکنن. نه 1 سال، نه 2 سال، نه 3 سال، بلکه سالها از تصویب یه قانون میگذره و اجرا نمیشه. البته نه همه قوانینا، فقط قوانینی که ممکنه یه خورده نفعش به مردم هم برسه. فقط اون قوانین اجرا نمیشه. قانون مولدسازی به فروش اموال مازاد دولت اشاره داره. حالا ظاهراً یه سوراخ قانونی هم تو این قانون تعبیه کردن تا راحت بتونن اموال دولت رو به نوعی بالا بکشن. اموال دولت هم متعلق به ملته. کلا نحوه اجرای قوانین در نظام اسلامی اینجوریه. یکی از قوانینی که من به نظرم مقفول مونده در بعضی از ادارات، قانون ارتقاء سلامت اداری است. این بدان معناست که سلامت اداری در نظام اسلامی هرگز ارتقا پیدا نمی کند، چون در نظام اسلامی خود قانونگذاران بخشی از فساد نظام اداری کشورند. اینجوریه که قانون سلامت نظام اداری مقفول میمونه. توجه داشته باشین بعد از 44 سال انحصار قدرت و ولایت مطلقه فقیه، اوضاع نظام اداری کشور به اینجا رسید. اینو باید دنبال کنید ببینید قانون چرا تو دستگاه درست اجرا نمیشه.
قانون ارتقاء سلامت اداری برای سلامت ادارات بسیار قانون مهمیه، کارم شده روش، قانون هم هست، اینا باید اجرایی بشه. باید اجرایی بشه در نظام اسلامی، یعنی هیچ وقت قرار نیست اجرا بشه. رئیس جمهور حکومت اسلامی به جای اینکه از خجالت این همه فساد موجود در شبکه اداری زیر دستش آب بشه بره تو زمین، با پررویی مخصوص آخوندها جلوی دوربین‌های تلویزیونی میگه باید این قانون رو دنبال کنیم اجرا بشه. حالا کی باید دنبال بکنه معلوم نیست. یعنی انگار اینا منتقد نظام اداری زیر دست خودشونن و یکی دیگه قراره این نظام اداری فاسد رو ترمیم کنه. اینا فقط دارن اعلام میکنن باید بشه. ایجاد انگیزه مثبت و سازنده در کارکنان با عدالت در پرداخت حقوق و مزایا موضوع دیگری بود که آقای رئیسی در نشست شورای عالی اداری به آن اشاره کرد. یکی از چیزهایی که سازمان اداری کشور بهش در واقع انگیزه میده که کار بکنه، احساس عدالت بکنن. اگر احساس بی‌عدالتی بکنن، این یکی از نکاتی است که بسیار در چابکسازی دستگاه موثره، چون چابکسازی که فقط به بخشنامه حاصل نمیشه، باید نیروها کار بکنن. عجب نظامی. حتی کارمندانش هم احساس عدالت نمیکنن. یعنی رئیس دزدشون 10 برابر کارمند زیر دستش درآمد داره. وقتی هم که کارمند اعتراض کنه یا از کار بیکار میشه یا یه جور دیگه تنبیه میشه. ولی به طور غیر مستقیم بهش فهمونده میشه که اگر دنبال درآمد بیشتره باید مثل رئیسش دزدی کنه. اونایی که قبول نمیکنن مجبورن با همین وضع بسوزن و بسازن تا وقتی قبول کنن. اینجوری میشه که قانون مبارزه با فساد اداری در کل کشور اجرا نمیشه. میشه گفت این فساد موجود به نوعی از رأس به لایه‌های پایین‌تر تحمیل میشه. به نظر میرسه تنها راه برطرف کردن این رویه کنار زدن همون رأسه. تجربه اینو داشتی که به کسی رشوه بدن برای اینکه کارشون راه بیفته؟ به وفور. من رشوه با رضایت ندادم، مجبور شدم. دفتردارش میگه پول بده به دفتر کاغذ بدم، اون یکی میگه پول بده چیکار کنم. توجه فرمودین؟ در نهایت این مردمن که باید بهای این نظام اداری فاسدی که اینا به وجود آوردن رو پرداخت کنن. این نظام اسلامی به غیر از تاراج منابع طبیعی کشور و دستاندازی در نظام بانکی و قاچاق کالا و انواع و اقسام راندخوری ها، با به وجود آوردن یه نظام اداری فاسد هم دستش مستقیم تو جیب ملت. حالا بازرسی ویژه ریاست جمهوری به داد مردم رسیده است. با دستور رئیس جمهور، مرکز شبانه روزی ستاد خبری مبارزه با فساد با اولویت مبارزه با رشوه راه اندازی شد. آورین شما فقط توجه داشته باشین در نظام اسلامی چقدر حجم این رشوه دادن و رشوه گرفتن بالاست که خود نظام اسلامی یه مرکز شبانه روزی برای مثلا جلوگیری از این فساد راه اندازی کرده. این مرکز هم قرار نیست خودش بره بازرسی و تحقیق کنه در ادارات تا این مفسدین و رؤسای فاسدشون رو پیدا و دستگیر کنه. نه خیر. بازم انداختن رو دوش مردم. مردم باید زنگ بزنن بگن از ما رشوه گرفتن. گزارش رو احضا میکنن، میره دست کارشناسان موضوعیش، تماس گرفته میشه مجدد با شهروند، اطلاعات صحت سنجی میشه، با همکاری حراست دستگاه‌ها و بازرسی دستگاه‌های دولتی موضوعات رسیدگی میشه و در صورت لزوم ارجاع میشه به مقام محترم قضایی. یعنی هیچ. نحوه برخورد با باجگیر اینجوریه در نظام اسلامی. اول مردم باید زنگ بزنن شکایت کنن. بعد شکایتشون فرستاده میشه پیش کارشناس موضوعیش. بعد اون کارشناسا که خودشون باجگیرن ادعای شکایت کننده رو صحت سنجی میکنن. بعد با همکاری حراست و بازرسی دستگاه‌های دولتی که این فساد زیر نظر خودشون اتفاق افتاده رسیدگی میشه و در صورت لزوم ارجاع میشه به مقام محترم قضایی که خودش یه باجگیر دیگه است. فقط این وسط یه دستک و دنبکی درست کردن یا راه انداختن با رئیس و معاون و مشاور به نام مرکز شبانه روزی مبارزه با فساد. اون قسمت شبانش خیلی جالبه. من پریروز رفتم به وزارتخانه، حراستاشو جمع بودم. مسئول حراست کل کشور اونجا بود. گفتم شما نیروی حراستی کل کشورتون چقدره؟ گفت 120,000 نفر. این غیر از نیروهای ذی حساب ماست. این غیر از نیروهای هیئت رسمی به تخلفات اداری ماست. این غیر از دوستان بسیجی است که کمک میکنن، بعضا توی این بخشا دارن کمک میکنن. واقعا داریم چه میکنیم؟ سخنان وزیر وقت دادگستری در اردیبهشت 94. 120,000 نیروی حراست داشتن اون موقع. الان هم یا بیشتره یا کمتر که نشده.
شما فقط فکر کنید 120,000 نفر اگه ماهی 200 دلار هم حقوق بگیرن که بیشتر میچاپن و میخورن، میشه سالی نزدیک 300 میلیون دلار داره هزینه میشه به صورت رسمی که مثلا تو همین نظام اداری فساد نشه. این تازه مال 8 سال پیشه. از 8 سال پیش مسئله فساد اداری مفتوح بوده، یعنی علنا راجع بهش صحبت میشده و دولت اون موقع هم مثلا قرار بوده این مسئله رو حل کنه. خلاصه کاربرد حراست هم مثل بقیه نهادهای نظارتی همین باجگیری از باجگیرهاست تا فسادشون به نوعی قانونی بشه. بانکی مثلا در استان کرمان 625 مورد چک به نامحق صادر شده در طول 5-6 سال. نه حراست فهمیده، نه بازرسی فهمیده، نه مدیر بانک استان فهمیده، نه مدیر بانک مرکز فهمیده، نه رئیس کل بانک مرکزی فهمیده، نه نظارت بانک مرکزی فهمیده. عرض نکردم اینم معاون اول رئیس جمهور وقت بود در همون اردیبهشت 94. جالب همین آدمی که ادای مبارزه و فساد در می آورد، برادر خودش در همین روزهایی که داشت این حرفا رو میزد چپ و چارسو داشت وام بی محل دریافت میکرد از بانک‌های مختلف کشور، طوری که بعدن که یه دادگاه الکی براش برگزار کردن با فرقون پرونده‌اشو میآوردن تو دادگاه. بله ما رکورد زدیم. حقیقتا رکوردهایی که نظام اسلامی در زمینه فساد یا فساد از خودش بر جای گذاشته هرگز در تاریخ تکرار نخواهد شد، چون این حجم از فساد و دزدی فقط از عهده یک شیعه باورمند تربیت شده توسط آخوند ساخته است. مبارزه با فساد در قوه قضاییه و تکریم مردم در مراجع قضایی مهمترین دستور کار رئیس دستگاه قضا در نشست شورای عالی قضایی. خوشبختانه اینا داره تو تاریخ ثبت میشه. 44 سال بعد از انحصار قدرت توسط ولایت فقیه و استقرار نظام اسلامی، مهمترین دستور کار قاضی القضات نظام اسلامی مبارزه با فساد در دستگاه زیر دست خودشه. واقعا نمیفهمم سینه چکانه نظام ولایی یا همون بسیجیان دو عالم با چه رویی از این نظام فاسد حمایت میکنن. به هر حال کلمه فساد شده ورد زبان مسئولان برجسته نظام اسلامی این روزها. و نکته مهم اینه که دود این فسادها و دزدی‌های مسئولین زحمتکش نظام اسلامی فقط میره تو چش مردم عادی. فروش خودروهای منتاژی در نمایندگی‌های رسمی با قیمتی تقریباً 2 برابر آنچه که شورای رقابت تعیین کرده. 16 اردیبهشت ماه بود که شورای رقابت قیمت 17 خودروی منتاژی را مصوب کرد. اونچه که مصرف کننده قاعدتاً پرداخت میکنه مبتنی بر قیمتی خواهد بود که شورای رقابت اعلام میکنه. علاوه بر این مصوب شد که خودروها فقط از طریق سامانه یکپارچه فروش عرضه شوند. اینجا هم همونطور که ملاحظه میکنید اعلام کرده که ثبت نام از طریق سیستم یکپارچه نمایندگی، یعنی دیگه سامانه فروش یکپارچه خودرو نیست و خود نمایندگی ها به صورت مستقیم اقدام به فروش میکنن. فروش میکنن؟ چه فروشی؟ خودروهای غیر استاندارد چینی رو دلا پهنا و مردم فلک زده ایران حساب میکنن. نهادهای نظارتی مثل همین شورای رقابت هم کشک، مثل همون مرکز شبانه روزی مبارزه با فساد. فقط معنویات بسیطی هر سال از بودجه کشور دریافت میکنن به اسم اینکه مثلا قرار نظارت کنن روی قیمت گذاری شرکت‌های حکومتی، که نتیجه اون نظارت ها میشه همینی که دیدید. شورای رقابت برای 28 خودروی منتاژی قیمت‌های جدید تعیین کرد. به طور نمونه قیمت خودروی دیگینیتی پرایم که پیش از این شورای رقابت 969 میلیون تومان اعلام کرده بود به 1 میلیارد و 100 میلیون تومان، که البته به این مصوبه هم توجهی نخواهد شد و در نهایت بهایی که مردم بابت همین خودروهای چینی غیر استاندارد پرداخت خواهند کرد بسیار بالاتر خواهد بود. دلیل اینکه این خودرو چینی منتاژ کنها شورای رقابت رو به هیچ جاشون حساب نمی‌کنن اینه که این شرکت‌ها همگی به انگلزاده‌ها یا نزدیکان درجه‌ای که بیت رهبری وصلن و خلاصه سهم امامشون رو سر وقت پرداخت میکنن. از این روز که شورای رقابت برای خودش مصوبه میده، اینا هم برای خودشون فروش میکنن. فردا آخرین مهلت بانک مرکزی برای انتشار فهرست وام‌های کلان و اموال مازاد بانک‌ها، که فردا هم رسید و فهرستی منتشر نشد مثل بقیه چیزا. این وسط فقط مردمن که هزینه اجرا نشدن قوانین رو میدن. از یه طرف بانک‌ها به نورچشمی‌های رهبری و نزدیکان مسئولان برجسته و تجارتخونه‌های آیات اعزام و امثال هم وام‌های سفارشی میدن
و از یه طرف دیگه بانک‌ها برای جبران این پولی که دادن رفته و بر نمیگرده دوباره پول چاپ میکنن میذارن جاش. این مسئله سبب بی‌ارزش شدن پول یا همون تورم میشه. یعنی سرمایه ریالی مردم هی آب میره. در حقیقت حکومت اسلامی بدین وسیله دستشو مستقیم میکنه تو جیب مردم. نرخ رشد نقدینگی بعد از 40 ماه به کانال 20% بازگشت. بانک مرکزی اعلام کرد به دنبال تدوین و اجرای برنامه‌های پولی نرخ رشد سالانه نقدینگی در خرداد امسال به 29% رسید. این هم یکی دیگه از همون رکوردزنی‌های نظام ولایت فقیه. رشد نقدینگی بانک‌ها 29% در ماه. اونم بعد 40 ماه. یعنی این 29% رشد نقدینگی در ماه خرداد امسال خودش نوعی دستاورد یا پیشرفت به حساب میاد در نظام اسلامی. دود رشد نقدینگی میره تو چش مردم، هم از ولایت مدار و ولایت ندار. انتظارم میره که انشالله در یکی دو هفته آینده قیمت مرغ هم باز به همون ثبات نسبی خودش برگرده. یک ماه آینده از نظر میزان تقاضایی که حدود 6 تا 7 میلیون هم اضافه تر ما تولید کردیم. دهم تیر ما دیگه ما آزاد تولید داریم. در واقع همون موقع باید بازار به تعادل برسه، قیمت‌ها به تعادل برسه. پیش بینی ما این هستش. امروز بازار مرغ‌گر. اینجا میدان بهمن و این غرفه‌های عرضه عمده مرغ‌گر. نرخ مصوب عرضه عمده این محصول 68000 تومان است. چند نرخ مرغ‌گر کنیم؟ 73 فروش. عمده؟ بله عمده. 73 الان داریم عرضه میکنیم با لیست. وقتی نقدینگی بانک‌ها اونجوری رشد میکنه، تورم هم غیر قابل مهار میشه. نظام اسلامی دست و پا میزنه با تهیه گزارشات تلویزیونی و کارهای رسانه‌ای به مردم القا کنه که این تقصیر مغازه‌دارهاست یا حد اکثر مسئولین درجه چندم نظام مقصرن. مسئولین برجسته نظام اسلامی هم فقط بلدن بیان مسئولین زیر دستشون رو نصیحت کنن یا از وضع موجود، یعنی وضعی که خودشون به وجود آوردن، شکایت کنن. تا زمان نصیحت کردن هم جلوی دوربینای تلویزیونی انجام میشه. یه جوری از وضع موجود شکایت میکنن که انگار خودشون هم قربانی هن. اما اون چیزی که عیانه است اینه که ناکارآمدی و فساد همین مسئولین برجسته سبب بروز مشکلات بعدی میشه و شده. بقیه اخبار کشور هم به همین شکلی که دیدین تا اینجا. یا یه فسادی کشف شده، یا یه قانونی برای مبارزه با فساد در حال تصویبه، یا قانون تصویب شده ولی اجرا نمیشه و از اون ورم مردم هم دارن هزینه میدن. کل اخبار کشور اینجوریه. خلاصه به طور کلی میشه به این نتیجه رسید که نبود مسئولین برجسته نظام مقدس به مراتب مفیدتر از بودنشونه. برای اینکه ما در دوره ما یه اتفاقی افتاده است که در طول 1000 سال، بیش از 1000 سال از صدر اسلام چنین اتفاقی نیفتاده بود و او حاکمیت اسلام بود. بله، این وضعیت کشور اتفاقا نشانه همین حاکمیت اسلامه و در پاسخ این سوال که نقش مسئولان برجسته در برطرف شدن مشکلات کشور یا بهبود شرایط مردم چیه، باید گفت صفر. در حقیقت این مسئولان عامل اصلی شرایط موجود مردم هستند. هفته گذشته رهبر متوهمین غرب آسیا هم برای طلاب سخنرانی کرد. در طول این سخنرانی 55 دقیقه‌ای تمام سخنران رهبر متوهمین معطوف بود به مسئله تبلیغ و تبلیغات. من واقعا با اطلاعاتی که به من میرسه از جهات مختلف نسبت به تبلیغ نگرانم. این نگرانی بسیار جدی است، چون نسل جدید دیگه پا منبر آخوند نمیشینه و کلا نگرانی از تبلیغ یعنی اوضاع نظام اسلامی در افکار عمومی خیلی خرابه، طوری که خود رهبر بسیجیان دو عالم هم این خرابی رو به خوبی حس کرده. اگر چنانچه ایمان مردم نباشه نظام نخواهد بود. حفظ نظام فرمودن از اوجب واجباته. گاهی انسان فکر میکنه اوجب واجبات. بله، ظاهرا رهبر سرداران قاچاقچی بدجوری از ایمان مردم ترسیده. حفظ نظام یعنی حفظ سفره انقلاب که اوجب واجباته، یعنی در قدرت نگه داشتن همین مفخورایی که کشور به این روز انداختن از بقیه واجبات مذهبی واجبتره. شما فقط ببینید اون مذهب چه مذهبیه. انتقال این میزان از نگرانی در مورد از دست رفتن نظام اسلامی اونم به طلاب بی سابقه است. نوعی دستپاچگی در این نگرانی رهبر متوهمین حس میشه. دوره
تطور علمی است، انواع و اقسام شیوه های پراکندن پیام امروز وجود داره که در گذشته حتی فکرش هم نمی‌کردن. از تلویزیون و ماهواره بگیرید تا اینترنت و تا پسا اینترنت، این چیزهای جدیدی که پیش آمده، هوش مصنوعی و امثال اینا، حالا چیزهای دیگه هم در راهه. خب با یک چنین شرایطی، با یک چنین وضعیتی که دست دشمن شمشیرهای آخته بران خونریزی وجود داره، ما چه کار میخوایم بکنیم؟ تبلیغ اینجا 84 سالش شده هنوز نمیفهمه خود نفس تبلیغ مشکلی رو حل نمیکنه. مگه تبلیغ نمیکنن الان؟ بلکه محتوایی که قراره تبلیغ بشه است که تبلیغ دشمن رو خنثی میکنه. این همه تلویزیون و رادیو و جریده و منبر و مسجد در خدمتشن برای همین تبلیغ. بازم نتیجهش میشه همین شعارهای مردم. دویزه کردی رهبر مسیح جنود عالم نه رادیو داشت، نه تلویزیون داشت، نه منبر، نه روزنامه. تو مراسم خاکسپاری مهسا امینی یه شعاری داد، همه کشور پیچید. شب و روز مردم گفتن، فقط به دلیل اینکه مردم به محتواش ایمان داشتن. مثل شعارهای مشابه. باید مخاطب خودمون رو بشناسیم. امروز سطح آگاهی عمومی جوان و غیر جوان با گذشته قابل مقایسه نیست. بله، خوب خودشون هم فهمیدن. امروز دیگه مردم به حرف آخوند گوش نمیدن. نه تنها گوش نمیدن، بلکه از این جماعت مفخور متنفرم شدن، جوان و غیر جوان. آخوند باید گم بشه. عرض نکردم شب و روز از جای جای ایران این صدا طنین انداز شده. تاریخ مصرف آخوند در ایران به پایان رسیده. مردم ایران با گوشت و پوستشون حقیقت حکومت آخوندی رو درک کردن. خود رهبر متوهمین غرب آسیا هم اینو فهمیده، برای همین این نگرانیشو با آخوندا در میون میذاره. 100% مورد تایید این حقیره. سخنرانی 55 دقیقه‌ای آخوند بزرگ برای آخوندهای کوچک حول همین محور تبلیغ و تبلیغات میچرخید. فقط توجه داشته باشین 2-3 هفته پیش همین آخوند بزرگ برای مسئولین قوه قضا فقط 25 دقیقه سخنرانی کرد، ولی برای آخوندهای کوچک یا همون طلاب 55 دقیقه روزه. این روزها اخبار نگران کننده زیادی از ایران به گوش میرسه که به نوعی زنگ خطری است از آینده شومی که در انتظار مردم ایرانه. تنها راه تغییر این آینده شوم وجود داشتن، خودباوری و حرکته. ایده هرم آزادی راه مناسبی برای اثرگذاری فرد جامعه در تعیین سرنوشت ملت و کشور. هشتگ هرم آزادی رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید تا از محتوای این طرح و ایده بیشتر اطلاع پیدا کنید. و اما هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری این برنامه با دیگر دوستانتان گوشا باشید. آپوزیت رو در صفحات اجتماعی دنبال کنید و در ضمن کمک رسانی به آپوزیت رو از یاد مبرید. شما بینندگان
تنها حامی اپوزیت در این سالها بوده و هستید. با سپاس از مهرتون و تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و با امید آزادی در همین نزدیکی.